باورتون میشه که با 2 قلم مواد میتونیم یه گوشتفیل فوق‌العاده خوشمزه، ترد و خوشاب و رنگ آماده کنیم که خیلی خوب بالونی میشه و توی موادش تخم مرغ هم استفاده نمیشه. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. با یه رسیپی فوق‌العاده راحت دیگه در خدمتتونم. بریم که با هم این گوشتفیل بی‌نظیر رو آماده کنیم. مثل تمام شیرینی‌هایی که شربتی هستند، این گوشتفیل رو هم باید اول شهدش رو آماده کنیم. 1 لیوان شکر، 1 لیوان آب و 2-3 تا دونه هل شکسته رو میریزیم داخل قابلمه و میذاریم روی حرارت متوسط تا شکرها کاملا داخل آب باز بشن. بعد از اینکه شکر حل شد میتونید شهدتون رو هم بزنید. بعد از اینکه شکر کاملا حل شد، یه قاشق غذاخوری آب لیمو بهش اضافه میکنید، یه مقدار هم زعفرون بزنید و حدود 10 تا 15 دقیقه اجازه بدید تا یه مقدار شهد شما غلیظ بشه. برای آماده کردن این خمیر نیاز داریم به 3 قاشق غذاخوری خامه و 1 لیوان آرد و 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر. به همین راحتی. هیچ مواد دیگه این گوشتفیل ما لازم نداره. مواد رو کاملا هم میزنین. اول من با قاشق یه مقدار هم میزنم و بعد با دست این خمیر رو یک مقدار کم ورز میدم در حدی که خمیر من خودش رو جمع کنه و منسجم و لطیف بشه. اگر احساس کردید خمیرتون خیلی خشکه موقع ورز دادن، میتونید کم کم بهش خامه اضافه کنید تا خمیر شما به اصطلاح مجاز بشه. نکته دیگه ای که باید رعایت بشه استفاده از بیکینگ پودر هست. بیکینگ پودر رو خیلی زیاد استفاده نکنید، همون 1 قاشق چایخوری کافیه. اگر بیکینگ پودرتون زیاد بشه موقع سرخ شدن سطح گوشتفیل شما حباب میزنه و صاف و یک دست سرخ نمیشه. دوستان، خمیرمون هم خیلی لازم نیست که ورز داده بشه. در حد 1-2 دقیقه در حدی که خمیر ما خودش رو بگیره کافیه. لطافت خمیر رو شما دارید میبینید الان. ببینید خمیر باید به این مرحله برسه. من میذارمش داخل یه نایلون و نیم ساعت داخل محیط آشپزخونه بهش استراحت میدم. بعد از نیم ساعت خمیرم رو میذارم روی سطح کاری که یه مقدار آرد پاشی کردم و با وردنه خیلی خوب این خمیر رو به صورت نازک باز میکنم. ضخامت این خمیر حدود 2-3 میلی باشه کفایت میکنه. بعد از اینکه خمیرم رو باز کردم اون رو به شکلای دلخواه هم برش میدم. شما اگر دوست داشتید میتونید از کاترهای که طرح داره استفاده کنید و اگر وسیله خاصی در دسترستون نبود میتونید با چاقو خمیرتون رو خیلی راحت برش بدید. من خمیر رو به صورت لوزی برش میدم. حتما از قبل روغن رو روی حرارت متوسط قرار بدید تا خوب داغ بشه. قلقی که این گوشتفیل داره این هستش که روغن باید خوب داغ شده باشه تا خیلی خوب پف کنه و حالت بالونی بگیره. اگر روغنتون یه مقدار سرد باشه خیلی خوب پف نمیکنه و داخل این شیرینیتون یه مقدار خمیر میشه. من همونطور که میبینید خمیر رو به صورت لوزی برش میدم و ضخامت خمیر رو ببینید حدود 2-3 میل کافیه. من خمیر رو میندازم داخل روغنی که خیلی خوب داغ شده. حتما موقع سرخ شدن گوشتفیلا رو زیر و رو کنید تا پشت و روی این خمیر خیلی خوب طلایی بشه و خوب رنگ بگیره. شهدمون رو که آماده کردیم میذاریم کناری تا خیلی خوب سرد بشه. زمانی که گوشتفیلای ما سرخ شدن همونطور که داغ هستن داخل شهد کاملا سرد بندازید و حدود 1-2 دقیقه داخل شهد بمونه و بعد هم خارج کنید. دوستای خوبم، همونطور که میدونید این روزا بازار استفاده از این مدل شیرینی ها حسابی داغه. پس خیلی بهتره که ما از قبل شهدمون رو آماده داشته باشیم. شما شهد رو آماده کنید، بریزید داخل یه ظرف شیشه‌ای دربسته و داخل یخچال تا مدت‌ها میتونید نگهداری کنید. هر زمان که خواستید زولبیا، بامیه یا گوشتفیل آماده کنید، خیلی راحت و سریع میتونید این کار رو انجام بدید و 10 دقیقه‌ای هر کدوم از این خوراکی‌ها آماده میشه.
پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.